سالانه 25 میلیارد دلار کالا به کشور قاچاق میشه. واردات رسمی در 11 سال گذشته 3 برابر شده. 25% این واردات و کل کالاهای قاچاق مصرفی هستند. ما سالانه 2 میلیارد دلار گوشی موبایل خارجی میخریم. ما یکی از بزرگترین وارد کنندگان لوازم آرایشی در دنیا هستیم، چیزی معادل 2 میلیارد دلار. ما سالانه حدود 2 میلیارد دلار خرج چهارچرخ‌های لوکس خارجی میکنیم تا باهاشون فخر بفروشیم. ما سالانه 5 میلیارد دلار لوازم خانگی خارجی میخریم و خونه هامون رو تبدیل به انبار کالاهای خارجی میکنیم. ما حتی مواد غذایی مانند میوه، چای و برنج رو هم وارد میکنیم. این تنها مشتی از خروارها کالای خارجیه که ما با ولع میخریم، کالاهایی که خیلی از اونا مشابه داخلی داره. اولین ضربه مهلک این رفتار بیکاریه. کشور ما سالانه به 1 میلیون شغل نیاز داره، در حالی که هر 10 میلیارد دلار واردات 1 میلیون شغل رو از بین میبره. یک محاسبه ساده میخواد تا بفهمیم مصرف 25 میلیارد دلار کالای خارجی قاچاق سالانه 2.5 میلیون شغل رو دو دستی به خارجی‌ها تقدیم میکنه. رونق بازار کالاهای خارجی یعنی رکود تولید داخلی، یعنی بیکاری، یعنی خروج ثروت از کشور، یعنی صدور رونق اقتصادی، اشتغال و تولید به کشورهای خارجی. ما ضعیف و وابسته میشیم و در مقابل کشورهای خارجی قدرتمند و بر ما مسلط میشن. سلطه‌ای که نه تنها استقلال اقتصادی بلکه استقلال سیاسی ما رو هم مخدوش میکنه. مثلا در 10 سال گذشته که تجار چای علیرغم مرغوبیت بالای چای ایرانی به خاطر سود بیشتر بازار رو پر از چای خارجی کردن، چایکاران زیادی دست از کار کشیدن، به طوری که سهم چای ایرانی در بازار از 65% به 13% کاهش پیدا کرد. البته اون روی این سکه مردمن که امروز فقط چای خارجی میخرن و چای مرغوب ایرانی رو بی‌ارزش میدونن. همین وضعیت در بازار 8 میلیارد دلاری لوازم خانگی هم وجود داره. تجار به طمع سود سرشار 60% بازار رو از کالاهای خارجی پر کردن. مردم هم با بیرحمی تمام لوازم خانگی با کیفیت ایرانی رو نادیده میگیرن و کالای خارجی میخرن. در این دو نمونه تجار و مصرف کنندگان هر دو موجب تضعیف تولید و وابستگی بی‌دلیل به خارج شدند. ما ایرانی ها در مورد خیلی از کالاها چنین رفتاری داریم و با این کار تیشه به ریشه خودمون میزنیم. وقتی به خاطر چشم و همچشمی، پرستیژ یا حتی کمی کیفیت بالاتر با خودخواهی سراغ کالای خارجی میریم، تولید داخلی قربانی میشه، بیکاری و رکود اقتصادی به بار میاد و این جامعه رو به فقر میکشه. فقیر کسیه که ستون فقراتش شکسته و جامعه فقیر توان ایستادگی و مقاومت نداره. بیایید برای ایجاد یک اقتصاد مقاوم، برای پیشرفت جامعه و ساختن آینده‌ای روشن برای فرزندانمون با خدا عهد ببندیم و قول بدیم که از کالای ایرانیمون حمایت کنیم. سر قولمون بمونیم.